إنك میت و انهم میتون. ای پیامبر، قطعا تو خواهی مرد و آنان نیز خواهند مرد. ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. آنگاه شما مردم در روز قیامت نزد پروردگارتان درباره مسائل مورد اختلاف مجادله خواهید کرد. فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. و کیست ستمکارتر از آن که به الله دروغ نسبت می‌دهد و سخن راستی را که به وی رسیده است دروغ می‌شمارد؟ آیا در دوزخ جایگاهی برای کافران نیست؟